شاید بارها و بارها شنیدید که چطور کلام خداوند زندگی افراد رو عوض کرده و شاید سوال بعضیا اینه که چطور یک کتاب تاریخی با داستانهای قدیمی میتونه اونقدر تاثیرگذار باشه که بعد از خوندن اون زندگی مردم از بدی به نیکویی تبدیل بشه. و یا شاید حتی گفته بشه که فقط کتاب مقدس نیست که این تاثیر رو داره، بلکه کتاب‌های غنی زیادی است که میتونه دگرگونی‌هایی در زندگی افراد به وجود بیاره. درسته. کتاب مقدس یک کتاب باستانی با داستان‌های قدیمیه و من هم موافقم که کتاب‌های زیادی است که میتونه باعث تغییرات مثبت در زندگی ما بشه. ولی چیزی که کتاب مقدس رو از هر کتاب دیگه‌ای متمایز میکنه روح القدسه. کتاب مقدس شاید به دست انسان در طول تاریخ بشریت نوشته شده باشه، ولی محرک اصلی اون روح القدس بوده. خوندن کتاب مقدس فقط دانش انسانی ما رو اضافه نمی‌کنه، بلکه ما رو با واقعیتی روبرو می‌کنه که فقط توسط کلام خداوند بر ما آشکار میشه. واقعیتی که در محبت بیان میشه و اون اینه که ما گناهکار هستیم و نیاز به نجات داریم. و همینطور این رو اعلام میکنه که خداوند این نجات رو در صلیب عیسی مسیح برای ما مهیا کرد. امروز این فرصت هست که خودتون این تجربه رو در زندگی داشته باشید. این رو فراموش نکنید که کلام خداوند زنده است و توسط روح القدس در محبت با قلب‌های تشنگان صحبت میکنه. پس شما رو تشویق به شنیدن کلام خداوند میکنه. لوقا 3. در 15مین سال حکومت تیبریوس قیصر، وقتی پنتیوس پیلاتوس فرماندار یهودیه و هیرودیس حاکم استان جلیل و برادرش فیلیپوس حاکم استانهای ایتوریه و نواحی تراخونیتوس و لیسانیوس حاکم آبلیه بود، یعنی در زمانی که حنا و قیافا کاهنان اعظم بودند، کلام خدا در بیابان به یحیی پسر زکریا رسید. او به تمام نواحی اطراف رود اردن می رفت و اعلام می کرد که مردم توبه کنند و برای آمرزش گناهان خود تعمید بگیرند. آنچنان که در کتاب اشعیا نبی آمده است: شخصی در بیابان فریاد می‌زند راهی برای خداوند آماده سازید، طریق او را راست نمایید، دره‌ها پر شوند، کوه‌ها و تپه‌ها صاف گردند، کجی‌ها راست خواهند شد، راه‌های ناهموار هموار خواهند گشت و همه آدمیان نجات خدا را خواهند دید. انبوه مردم بیرون می آمدند تا از دست یحیی تعمید بگیرند. او به ایشان گفت: ای مارها، چه کسی شما را آگاه ساخت تا از خشم و غضب آینده بگریزید؟ پس توبه خود را با ثمراتی که به بار می آورید نشان دهید و پیش خود نگویید که ما پدری مانند ابراهیم داریم. بدانید که خدا قادر است از این سنگ ها فرزندانی برای ابراهیم بیافریند. تیشه بر ریشه درختان گذاشته شده و هر درختی که میوه خوب به بار نیاورد بریده و در آتش افکنده خواهد شد. مردم از او پرسیدند: پس تکلیف ما چیست؟ او پاسخ داد: آن کسی که 2 پیراهن دارد باید یکی از آنها را به کسی که ندارد بدهد و هر که خوراک دارد باید همچنین کند. باجگیران هم برای گرفتن تعمید آمدند و از او پرسیدند: ای استاد، ما چه باید بکنیم؟ به ایشان گفت: بیش از آن چه مقرر شده مطالبه نکنید. سپاهیان هم پرسیدند: ما چه کنیم؟ به آنان گفت: از کسی به زور پول نگیرید و تهمت ناروا نزنید و به حقوق خود قانع باشید. مردم در انتظار به سر می بردند و از یکدیگر می پرسیدند که آیا یحیی مسیح موعود است یا نه. اما او چنین جواب داد: من شما را در آب تعمید می دهم، اما کسی خواهد آمد که از من تواناتر است و من لایق آن نیستم که بند کفش او را باز کنم. او شما را با روح القدس و آتش تعمید خواهد داد. او چنگال خود را در دست دارد تا خرمن خود را پاک کند و گندم را در انبار جمع نماید، اما کاه را در آتش خاموش نشدنی خواهد سوزانید. یحیی با راه‌های بسیار و گوناگون مردم را تشویق می‌کرد و به آنها بشارت می‌داد.
اما هیرودیس که بر سر موضوع زن برادرش هیرودیا و خلافکاری‌های دیگر خود مورد سرزنش یحیی واقع شده بود، با انداختن یحیی به زندان مرتکب کاری بدتر از همه شد. پس از آنکه همه تعمید گرفتند، عیسی نیز تعمید گرفت و به دعا مشغول بود که آسمان گشوده شد و روح القدس به صورت کبوتری بر او نازل شد و صدایی از آسمان آمد: تو پسر عزیز من هستی، از تو خوشنودم. وقتی عیسی مأموریت خود را شروع کرد، در حدود 30 سال از عمرش گذشته بود و بر حسب تصور مردم او پسر یوسف بود و یوسف پسر حالی، پسر متات، پسر لاوی، پسر ملکی، پسر ینا، پسر یوسف، پسر متاتیا، پسر آموس، پسر ناهوم، پسر حسلی، پسر نجی، پسر معات، پسر متاتیا، پسر شمعی، پسر یوسف، پسر یهودا، پسر یوحنا، پسر ریسا، پسر زروبابل، پسر سلطائیل، پسر نیری، پسر ملکی، پسر عدی، پسر قوسام، پسر ایلمودام، پسر ایر، پسر یوسی، پسر ایلعازر، پسر یوریم، پسر متات، پسر لاوی، پسر شمعون، پسر یهودا، پسر یوسف، پسر یونان، پسر ایلیاقیم، پسر ملیا، پسر مینان، پسر متاتا، پسر ناتان، پسر داوود، پسر یسا، پسر عبید، پسر بوعز، پسر شلمون، پسر نحشون، پسر امیناداب، پسر ارام، پسر حسرون، پسر فارس، پسر یهودا، پسر یعقوب، پسر اسحاق، پسر ابراهیم، پسر تارح، پسر ناهور، پسر سروج، پسر رعو، پسر فالج، پسر آبر، پسر صالح، پسر قینان، پسر ارفکشاد، پسر سام، پسر نوح، پسر لامک، پسر متوشاله، پسر خنوخ، پسر یارد، پسر مهللئیل، پسر قینان، پسر انوش، پسر شیس، پسر آدم بود و آدم از خدا بود. لوقا 4. عیسی پر از روح القدس از رود اردن بازگشت و روح خدا او را به بیابانها برد و در آنجا ابلیس او را مدت 40 روز با وسوسه ها آزمایش می کرد. او در آن روزها چیزی نخورد و سرانجام گرسنه شد. ابلیس به او گفت: اگر تو پسر خدا هستی به این سنگ بگو تا نان شود. عیسی پاسخ داد: در کتاب مقدس نوشته شده است که انسان فقط با نان زندگی نمی کند. بعد ابلیس او را به بالای کوهی برد و در یک چشم به هم زدن تمام ممالک دنیا را به او نشان داد و گفت: تمامی اختیارات این قلمرو و همه شکوه و جلال آن را به تو خواهم بخشید، زیرا در اختیار من است و من می توانم آن را به هر کی که بخواهم ببخشم. اگر تو مرا سجده کنی صاحب همه آن خواهی شد. عیسی به او پاسخ داد: در کتاب مقدس نوشته شده است تو باید خداوند خدای خود را سجده کنی و فقط او را خدمت نمایی. سپس ابلیس او را به اورشلیم برد و بر کنگره معبد بزرگ قرار داد و به او گفت: اگر تو پسر خدا هستی خود را از اینجا به پایین بینداز،
زیرا در کتاب مقدس نوشته شده است او به فرشتگان خود فرمان خواهد داد تا تو را محافظت کنند و نیز نوشته شده است تو را در دستهای خود نگاه خواهند داشت مبادا پایت به سنگی بخورد. عیسی به او پاسخ داد: کتاب مقدس همچنین میگوید که نباید خداوند خدای خود را بیازمایی. ابلیس پس از آن که تمام وسوسه های خود را به پایان رسانید، مدتی او را تنها گذاشت. عیسی با قدرت روح القدس به استان جلیل برگشت و شهرت او سرتاسر آن ناحیه را پر ساخت. در کنیسه های آنان تعلیم میداد و همه مردم او را می ستودند. به این ترتیب به شهر ناصره، جایی که در آن بزرگ شده بود، آمد و در روز سبت طبق معمول به کنیسه رفت و برای قرائت کلام خدا برخاست. تومار اشعیا نبی را به او دادند. تومار را باز کرد و آن قسمتی را یافت که می‌فرماید: روح خداوند بر من است، او مرا مسح کرده است تا به بینوایان مژده دهم، مرا فرستاده است تا آزادی اسیران و بینایی کوران و رهایی ستمدیدگان را اعلام کنم و سال فرخنده خداوند را اعلام نمایم. تومار را پیچید و به سرپرست کنیسه داد و نشست. در کنیسه تمام چشم‌ها به او دوخته شده بود. او شروع به صحبت کرد و به ایشان گفت: امروز در حالی که گوش می‌دادید این نوشته به حقیقت پیوست. همه حاضران او را تحسین می‌کردند و از کلمات فیض بخشی که می‌گفت تعجب می‌نمودند. آنها می‌گفتند: مگر این مرد پسر یوسف نیست؟ عیسی گفت: بدون شک در مورد من این ضرب المثل را خواهید گفت که ای طبیب خود را شفا بده. شما همچنین خواهید گفت که ما شرح همه کارهایی را که تو در کفرناهوم کرده ای شنیده ایم. همان کارها را در شهر خود انجام بده. عیسی ادامه داد و گفت: در واقع هیچ پیامبری در شهر خود مقبول نیست. یقین بدانید در زمان الیاس که مدت 3 سال و 6 ماه آسمان بسته شد و قحطی سختی در تمام زمین به وجود آمد. بیوه زنان بسیاری در اسرائیل بودند. با وجود این الیاس پیش هیچ یک از آنان فرستاده نشد مگر پیش بیوه زنی در شهر صرفه سیدون. همینطور در زمان الیشع نبی جزامیان بسیاری در اسرائیل بودند ولی هیچ کدام از آنان جز نعمان سریانی شفا نیافت. از شنیدن این سخن همه حاضران در کنیسه غضبناک شدند. آنها برخاستند و او را از شهر بیرون کردند و به لب تپه‌ای که شهر بر روی آن بنا شده بود بردند تا او را به پایین بیندازند. اما او از میان آنان گذشت و رفت. عیسی به کفرناهوم که یکی از شهرهای جلیل است آمد و مردم را در روز سبت تعلیم داد. مردم از تعالیم او تعجب کردند، زیرا کلام او با قدرت ادا می شد. در کنیسه مردی حضور داشت که دارای روح دیو ناپاک بود. او با صدای بلند فریاد زد: ای عیسی ناصری، با ما چه کار داری؟ آیا آمده ای ما را نابود کنی؟ تو را خوب میشناسم ای پاک مرد خدا. عیسی او را ملامت کرد و فرمود: ساکت شو و از او بیرون بیا. روح پلید پس از آنکه آن مرد را در برابر مردم به زمین کوبید، بدون آنکه به او آسیبی برساند او را ترک کرد. همه متحیر شدند و به یکدیگر میگفتند: این چه نوع فرمانی است؟ به ارواح ناپاک با اختیار و اقتدار فرمان میدهد و آنها بیرون میروند. به این ترتیب شهرت او در تمام آن نواحی پیچید. عیسی از کنیسه بیرون آمد و به خانه شمعون رفت. مادر زن شمعون به تب شدیدی مبتلا بود.
از عیسی خواستند که به او کمک نماید. عیسی بر بالین او ایستاد و با پرخاش به تب فرمان داد و تب او قطع شد و آن زن فوراً برخاست و به پذیرایی آنان مشغول شد. هنگام غروب همه کسانی که بیمارانی مبتلا به امراض گوناگون داشتند آنان را پیش عیسی آوردند و او دست خود را بر یک یک آنان گذاشت و آنان را شفا داد. دیوها هم از عده زیادی بیرون آمدند و فریاد می کردند تو پسر خدا هستی. اما او آنها را سرزنش می کرد و اجازه نمی داد حرف بزنند، زیرا آنها می دانستند که او مسیح موعود است. وقتی سپیده صبح دمید، عیسی از شهر خارج شد و به جای خلوتی رفت. اما مردم به سراغ او رفتند و وقتی به جایی که او بود رسیدند، سعی می کردند از رفتن او جلوگیری نمایند. اما او گفت من باید مژده پادشاهی خدا را به شهرهای دیگر هم برسانم، چون برای انجام همین کار فرستاده شده ام. به این ترتیب او پیام خود را در کنیسه های یهودیه اعلام می کرد. لوقا 5. یک روز عیسی در کنار دریاچه جنیسارت ایستاده بود و مردم به طرف او هجوم آورده بودند تا کلام خدا را از زبان او بشنوند. عیسی ملاحظه کرد که 2 قایق در آنجا لنگر انداختند و ماهیگیران پیاده شده بودند تا تورهای خود را بشویند. عیسی به یکی از قایقها که متعلق به شمعون بود سوار شد و از او تقاضا کرد که کمی از ساحل دور شود و در حالی که در قایق نشسته بود به تعلیم مردم پرداخت. در پایان صحبت به شمعون گفت به قسمت‌های عمیق آب بران و تورهایتان را برای صید به آب بیاندازید. شمعون جواب داد ای استاد، ما تمام شب زحمت کشیدیم و اصلاً چیزی نگرفتیم، اما حالا که تو میفرمایی من تورها را میاندازم. آنها چنین کردند و آنقدر ماهی صید کردند که نزدیک بود تورهایشان پاره شود. پس به همکاران خود که در قایق دیگر بودند اشاره کردند که به کمک آنان بیایند. ایشان آمدند و هر 2 قایق را از ماهی پر کردند به طوری که نزدیک بود غرق شوند. وقتی شمعون پتروس متوجه شد که چه اتفاقی افتاده است، پیش عیسی زانو زد و عرض کرد ای خداوند، از پیش من برو چون من خطاکارم. او و همه همکارانش از صیدی که شده بود متحیر بودند. همکاران او یعقوب و یوحنا پسران زبدی نیز همان حال را داشتند. عیسی به شمعون فرمود نترس، از این پس مردم را صید خواهی کرد. به محض اینکه قایقها را به خشکی آوردند، همه چیز را رها کردند و به دنبال او رفتند. روزی عیسی در شهری بود. از قضا مردی جذامی در آنجا حضور داشت. وقتی آن جذامی عیسی را دید، به پای او افتاد و از او کمک خواسته گفت ای آقا، اگر بخواهی میتوانی مرا پاک کنی. عیسی دست خود را دراز کرد، او را لمس نمود و فرمود میخواهم، پاک شو. فوراً جذام او برطرف شد. عیسی به او امر فرمود که این موضوع را به کسی نگوید و افزود اما برو خود را به کاهن نشان بده و به خاطر پاک شدنت قربانی را که موسی معین نموده است تقدیم کن تا برای همه مدرکی باشد. اما عیسی بیش از پیش در تمام آن نواحی شهرت یافت و عده زیادی گرد آمدند تا سخنان او را بشنوند و از ناخوشی‌های خود شفا یابند. اما او به خارج از شهر می رفت تا در تنهایی دعا کند. روزی عیسی مشغول تعلیم بود و پیروان فرقه فریسی و آموزگاران شریعت که از تمام روستاهای جلیل و از یهودیه و اورشلیم آمده بودند در اطراف او نشسته بودند
و او با قدرت خداوند بیماران را شفا می‌داد. در این هنگام چند مرد دیده شدند که مفلوجی را روی تختی می آوردند. آنها سعی می کردند او را به داخل بیاورند و در برابر عیسی به زمین بگذارند. اما به علت کثرت جمعیت نتوانستند راهی پیدا کنند که او را به داخل آورند. بنابراین به بام رفتند و او را با تشک از میان سفالهای سقف پایین گذاشتند و در وسط جمعیت در برابر عیسی قرار دادند. عیسی وقتی ایمان آنها را دید فرمود: ای دوست، گناهان تو بخشیده شد. ملایان یهود و فریسیان به یکدیگر می‌گفتند: این کیست که حرفهای کفرآمیز می‌زند؟ کی جز خدا می‌تواند گناهان را ببخشد؟ اما عیسی افکار آنان را درک کرد و در جواب فرمود: چرا چنین افکاری در ذهن خود می‌پرورانید؟ آیا گفتن این که گناهان تو بخشیده شد آسان‌تر است یا گفتن این که بلند شو و راه برو؟ اما برای این که بدانید پسر انسان در روی زمین قدرت و اختیار آمرزیدن گناهان را دارد. به آن مرد مفلوج گفت: به تو میگویم بلند شو، تشک خود را بردار و به خانه برو. او فوراً پیش چشم آنان روی پایهای خود برخاست. تشکی را که روی آن خوابیده بود برداشت و خدا را حمد گویان به خانه رفت. همه غرق در حیرت شدند و خدا را حمد کردند و با ترس می گفتند: امروز چیزهای عجیبی دیدیم. بعد از آن که عیسی بیرون رفت، متوجه باجگیری به نام لاوی شد که در محل وصول عوارض نشسته بود. به او فرمود: به دنبال من بیا. او برخاست، همه چیز را واگذاشت و به دنبال او رفت. لاوی برای عیسی در خانه خود مهمانی بزرگی ترتیب داد. عده زیادی از باجگیران و اشخاص دیگر با عیسی و شاگردانش سر سفره نشسته بودند. فریسیان و ملایان آنها از شاگردان عیسی ایراد گرفتند و گفتند: چرا شما با باجگیران و خطاکاران میخورید و مینوشید؟ عیسی به آنان جواب داد: تندرستان احتیاج به طبیب ندارند، بلکه بیماران محتاجند. من نیامدم تا پرهیزکاران را به توبه دعوت کنم، بلکه آمدم تا خطاکاران را دعوت نمایم. آنان به او گفتند: شاگردان یحیی اغلب اوقات روزه میگیرند و نماز میگذارند. شاگردان فریسیان همچنین میکنند، اما شاگردان تو میخورند و مینوشند. عیسی به ایشان پاسخ داد: آیا شما میتوانید رفقای داماد را در حالی که داماد با ایشان است به روزه گرفتن مجبور کنید؟ اما ایامی خواهد آمد که داماد از ایشان گرفته خواهد شد. در آن روزها ایشان نیز روزه خواهند گرفت. همچنین برای آنان این مثل را نقل فرمود: هیچ کس از یک لباس نو تکه‌ای پاره نمی کند تا با آن لباس کهنه را وصله کند. اگر چنین کند هم آن لباس نو پاره می شود و هم وصله نو مناسب لباس کهنه نیست. همچنین هیچ کس شراب تازه را در مشک‌های کهنه نمی ریزد. اگر بریزد شراب تازه مشک‌ها را می ترکاند. شراب به هدر می رود و مشک‌ها نیز از بین خواهند رفت. آری، باید شراب تازه را در مشک‌های نو ریخت. هیچ کس پس از نوشیدن شراب کهنه شراب تازه نمی‌خواهد، چون می‌گوید که شراب کهنه. آیا عیسی مسیح به راستی خداست؟ آیا صلیب عیسی تنها راه نجات است؟ آیا کتاب مقدس تحریف شده است؟ آیا دلایل کافی برای اثبات ادعای مسیحیان وجود دارد؟ آیا تثلیث دلالت بر سه خدا باوری دارد؟ اگر کتاب مقدس به دست شاگردان نوشته شده است، آیا می توان آن را به عنوان کلام خدا پذیرفت؟ ممکنه بعد از شنیدن کلام خداوند حقایقی آشکار بشه که برای شما تازگی داشته باشه. ولی خیلی طبیعیه که سوالاتی در ذهن شما به وجود بیاد که مایل به دریافت جواب برای اونها باشید.
و یا شاید شنیدن کلام خداوند تجربیات تازه‌ای رو در زندگی برای شما به ارمغان بیاره که در مورد اونها نیاز به راهنمایی داشته باشید. بنابراین در این صورت با ما تماس بگیرید. میتونید با تماس با ما سوالات خودتون مطرح بکنید و یا تجربیات خودتون رو با ما در میون بگذارید. اگر مایل باشید میتونید با شماره تلفن هایی که در زیر صفحه تلویزیون خود مشاهده میکنید تماس گرفته و با مشاورین ما صحبت کنید. همچنین میتونید از طریق فیسبوک محبت و یا با ارسال ایمیل به آدرس angel@mohabbat.tv با ما در تماس باشید. منتظر تماس های شما عزیزان هستیم.